با سلام. تو این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP 15BS رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا درایو رو به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنیم. توی این مدل دستگاه زیر این درپوشای پلاستیکی هم چند تا پیچ هست که اینا رو باید باز کنیم که با استفاده از ابزار این درپوشا رو باز میکنیم. موقع باز کردن درپوشا فشار بیش از حد ندین، چون باعث خرابی درپوشا، خرابی قاب کف دستگاه میشه. خب بعد باز کردن درپوشا شروع میکنیم به باز کردن پیچای زیر اون. خب بعد باز کردن همه پیچای قاب کف با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاه بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک یا شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشیم، چون ممکنه ترک یا شکستگی قابمون بیشتر بشه. و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه، قاب HP 15BS، این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون، رم ما در این قسمت قرار داره که با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.